شکرگزاری. تا جای ممکن شکرگزار هستی باشید، نه فقط به خاطر موهبت‌های بزرگ، بلکه به خاطر چیزهای کوچک. ما هیچ حقی نسبت به هستی نداریم، پس هر آنچه داده می شود یک نعمت است. شکرگزاری و سپاس را بیشتر کنید. بگذارید که شیوه شما شود. از همه سپاسگزار باشید. اگر کسی شکرگزاری را درک کند، نه فقط به خاطر چیزهای مثبت، بلکه به خاطر چیزهایی که می توانست محقق شود اما نشد هم شکرگزاری می کند. وقتی حس شکرگزاری را درک کنید و اجازه دهید در عمق وجودتان بنشیند، برای همه چیز شکرگزار می شوید. هرچه شکرگزارتر باشید، کمتر شکوه و شکایت می کنید. وقتی شکوه و شکایت ناپدید می شود، فلاکت هم از میان می رود. فلاکت و شکایت در کنار همند. فلاکت در ذهن و ذهن شکایتگزار لنگر انداخته است. فلاکت در کنار شکرگزاری غیر ممکن است و این یکی از مهمترین رازهایی است که باید آموخت.